20 اکتبر معلم خلقی سر دی خلیفه روزی زادروزش به همین روز راست آمده است. امسال به این مناسبت با اقدام رهبر نوی مکتب در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 ناحیه واسه که اینجا استاد 65 سال حیاتش را به کسب آموزگاری به تعلیم و تربیت بخشیده است، جمع آمد مکتبی دایر گردید. در این جمع آمد خوانندگان و استادان از حیات و فعالیت آموزگاری استاد معروضه کردند. از سال 1971 ما ایدی خلیفه را میشناختیم. ایدی خلیفه معلم بهترینی در ناحیه واسه بود که همه معلمان فیزیکا و متماتیکا که در ناحیه بودند معلم را عزت احترام میکردند. می اومدن به مکتب رقم 11 چیزهایی که نافهمو بود میگرفتند. ما از آن جمله خودی ما هم وقتی که دانشگاه رو بود کرده اومده کار کردیم، همه آن کمبودی ها و چیزهایی که نارسایی بود در وقت درس دادن ما از استاد ایدی خلیفه می آموختیم، یاد می گرفتیم. من تا امروز در همین مؤسسه کار کرده ایستادم. استاد در برابر فعالیت کسبی شعر هم می گفت. خوانندگان از ایجادیات استاد شعرها قرائت کردند. جان و جهان مادرم، شمعی سوزان مادرم، در خواب و بیداریم حسن نگهبان مادرم، مادری جانسوزی من، تاج سر و بختی من، در بحر زندگانی داوری سرسختی من. ایدی خلیفه سال 1933 در دهه سفیداب بالا ناحیه به نام شمس‌الدین شاهین به دنیا آمده است. بعد ختم مکتب عالی ایدی خلیفه سال 1957 به مکتب میانه رقم 11 ناحیه واسه به کار آمد. تا آخر عمر در همین مکتب کار کرد. وطن خدمت‌های او را به نظر گرفته با مکافات‌های ارزنده قدر نموده است. یکی از آنها 22 فوریه سال 1983 او با نام فخری معلم خلقی SSR مکافاتانیده شده است. امروز پیشه معلم را دخترش انتخاب کرده از پی پدر رفته است. زنده و جاوید مان هر کی نکنام زیست که از عقیبش ذکر خیر زنده کند نام را.